بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. برادران اسلام، حیات انسانیت و بشریت از ابتدایش عبارت از زمین مبارزه ها است. همیشه مبارزه حق و باطل و مبارزه شیطان با انسان و همیشه انسان آگاه بودنش، در غفلت نماندنش، این همه عبارت از چی هست؟ مبارزه ها هست. و سعی تلاش مسلمان باید همیشگی باشد. سعی تلاش مسلمان همیشه برای کامیاب شدنش باشد. اگر این سعی تلاشش نباشد، می‌بینید که خود دشمنش، خود شیطان، خود نفسش، خود عامل‌های داخلی خارجی ناکامش می‌کنند. برای همین یعنی حیات عبارت از این است که دایم باید انسان در سعی و تلاش و محنت و زحمت و هوشیاری و بیداری و زیرکی می‌بینیم و دیده شده کشورهای خیلی آرام و آباد و پیشرفته و ترقی کرده و خونخواه کشیده شده و خطر همه رو تهدید میکنند. و خاطر چی این همه است؟ و خاطر که همون ابرقدرت ها باز از سر نو یعنی تقسیمات دنیا رو شروع کرده است. تقسیمات دنیا از سر نو شروع شده است. ما و شما باید آگاه باشیم، بیدار باشیم، هوشیار باشیم، دوراندیش باشیم، در غفلت نمانیم و خصوصا کشورهای مسلمان نشین رو با همین گروه‌های افراطی دینی ناآرام میکنند یا اینکه به خاک میکشند، به خون خاک میکشند. با گروه‌های افراطی دینی چیز به تحریف باشد، چی نهضت به نام اسلام باشد، چی تکفیری باشد، چی به نام دولت اسلامی باشد، داعش، یعنی همین گروه‌های متشکلی سلفی که میخزن با کشورهای آرام و جامعه‌های آرام رو ناآرام میکنن. همچون یک گروه همین پشت همین رو کی هست؟ پیروان شاید انسان‌های ساده‌لو و بیچاره مسلمان باشن، لیکن پشت اینو یعنی گروه‌هایی هستند که منفعت‌بر هستند و ناآرامی و جنگ‌ها رو همچون تجارت و فایده آوردن کامیاب شدن در برنامه‌های شومشان، کامیاب شدن این گروه رو استفاده می‌کنند. متأسفانه و بدبختانه دور نمیره. ما می‌بینید در این کشور همسایه خداوند عزوجل هر چه زودتر آرامی و آسودگی و یک حکومتی آرام و معتدلی رو به وجود بیارد و یک انصاف و عدل رو جاری کنند. ببینید 45 سال است که فقط ترکیش است، فقط مسلمان کشی است. گروه به نام اسلام گروه دیگری به نام اسلام رو بکشد. گروه به نام اسلام مسجد رو میترکند. دیده شده هر روز میشنویم و در وسایل اخبار امت میبینیم به نام اسلام فقط مسلمان میکشند. یکون گروهش غیر مسلمان میکشند، یکون گروهش غیر مسلمان نقش نمیکشند، فقط مسلمان میکشند. یا که خیلی سوریه را ببینید چقدر گروه‌های به نام اسلامی بودن فقط مسلمان شدن. چیکار کردن اون کشور؟ حلب و دمشق و دیگر کشور، یعنی شهرهای بودن که در اون شهرها دانشگاه‌های 1350 ساله و مسجدهای 1350 ساله خدمت اسلام، خدمت مسلمان‌ها میکردن. همه اون رو با خاک یکسان کردن. کی؟ همون به نام دولت اسلامی. که دیگر درباره
ابوبکر بغدادی که کشته شد حالا میشه کمی خریدندش چرا نخریدن کشتندش وقتی که سیر آشکار نشد لیکن بالاخره معلوم شد که همون مسلمان از دست داد از نام اسلام چقدر چقدر جوانان مسلمان رو برو در اونجا قربانی کرد دست نابود کرد خود مسلمان نبود است یک بازی ها هست تجارت هست یعنی گشته هر هفته یا که یک هفته بعد ما در همین موضوع گپ بزنیم به خاطر اینکه هوشیار باشیم با فکر ما نکنن مثل دیگر کشورهایی که سوخته شده است یمن و لیبیا و عراق ببینید از سالی که همون صدام حسین دور کشیدن دیگر هیچ قرمی رو نمیبینید میلیون ها کودک و زنها و مادرها کشته شد خدا رحمت کنه چقدر گروه ها با وجود آمد گروه های تندرمی بنام اسلام کدام یکی همینو به منفیت مسلمان به منفیت اسلام کار کردن در ما هم که همون جنگ شهروندی که شد یک طرفش بنام یعنی نهضت بنام اسلامی بود 150,000 مسلمان کشته شد تو حال گیج دارن از بیرون هیچ قرار نمیگیرن آره همین گپو به خاطر است که شیوع باشید همین خانه آرام همین مسجدی پر از نمازگزار ضرر ما نکرده است این همین اصل مقصد همین که همین مسجدی که پر از نمازگزار هست آرام از خدا و رسول خدا چیزی کمی هم باشد بدویم و همین رو شکر نکنیم این نعمت رو از دست ندهیم همین خونه که آرام هست می‌داریم در خونه آرام و فرزندو نبیروها گرد دسترخوان می‌نشینید و صحبت می‌کنید و خنده فرزندو نبیروها رو می‌شنوید همین بهترین نعمت است در همین فضای آرام و آسوده فرزندت رو نصیحت می‌کنی که بچه‌م از خدا بترس حرام حرج و فسق و فجور نره بگو بسم الله الرحمن الرحیم قل هو الله احد الله الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد همین نبیره فرزندت رو همین سوره رو یا چند سوره رو تعلیم بده پروردگار سعادت دنیا و آخرت رو برایت عطا می‌کنه هیچ شک و شبهه نیست خدای نکرده اگر کنارم شد چی همه نعمت از بین می‌ره خدا نکرده خدا نشان ندهد یک بار دیدی چقدر خونواری چقدر ظلم و ستم شده هر مسلمانی که میخواهد در زندگی دنیا و آخرت ناکام و بدبخت نشود دو کاری رو همیشه حذر کند از یکیش حذر باشد و یکیش رو همیشه انجام میدهد یکی از یکیش حذر داشته باشد که خطر است بدبختی هست ناکامی است و یکیش رو همیشه انجام میدهد اول از اون چیزی که حذر کنند این اسرافکاری هست برادران عزیز هیچ ثروتمندی که اسرافکار هست ثروتمندیش کامیابیش سالیکاریش موفقیتش دوام نمی‌کند این رو فراموش نکنید اسراف بی‌برکتی هست اسراف انسان رو ناکام می‌کند بدبخت می‌کند اسراف که در خوردن و شغل زیاد خوردن اسراف است و این اسراف انسان رو بیمار میکنند اکثریت کل میخوردگی ها بیمارند و بیماری های خطرناک مبتلا میشن چرا بخاطر اسراف میکنند هیچ پرخیری رو ندیده که بیمار نشده باشد پیامبر علیه السلام میگه ما قومی یعنی مسلمان ها قومی هستیم تا اگر گرسنه نمونیم نمیخوریم اگر خوردیم معده رو به 3 قسمت تقسیم میکنیم یکیش برای خوردن، یکیش برای نوشیدن، یکیش برای آزاد نفس کشیدن بعدی که میخورید یا خورده ایستاده ببینید که احساسی سری کردید یا آزاد نفس کشیدن میتوانید بس کنید تا اینکه بیمار نشوید در خواب همچنین است انسانهایی که زیاد خواب میروند موافقی کوتاه خدا و رسول خدا در شریعت در اسلام 4 نمود خواب است 2 نمودش مضر است که ضرر میکند و 2 نمودش که مفید است حالا اون عامل‌هایی که یکیش حذر داشته باشید اسراف و دیگرش چی؟ شکر بخواهید که هرگز ناکام نشوید هرگز دستان کم نشود هرگز سرتان کم نشود هرگز در زندگی خجالت نشوید حتی هنگام من سکرات
تبسم با لبخند از این دنیا بروید. شکر همه نعمت، شکر ایمان، شکر هدایت، شکر دوستی با پروردگار. دوستی با پروردگار چی؟ یعنی همین سجده و طاعت عبادت که بکنید، همین دوستی با پروردگار است. شکر قرآن که کلام پروردگار است. خداوند با شما صحبت کند هر وقتی که میخوادید، پروردگار با شما صحبت کند. قرآن پروردگار با شما صحبت کند، این صحبت پروردگار با شما است. هر وقتی که میخواهید با پروردگار صحبت کنید، هر وقتی که دلتون تنگ شد، قلب سیاه شد، تنگدلی با وجود آمد، دست بردار با پروردگارم. این صحبت شما با پروردگار است. قلب روشن می شود، قلب نورانی می شود، مشکلی ها دور می شود. وقتی که بنده مومن دست می‌برد به طرف پروردگار میگوید پروردگارم، تمام این قلب آرام می شود، قلب قناعتمند می شود، قلب راضی می شود. تمام احساس سلامتی، احساس نیکبختی، احساس سعادت میکنید. ببینید، بسنجید، خصوصا هنگام سحر پیش از صبح صادق، اگر امکانیت دارید در تنهایی یک چار آبی دیدم بلد برسونه و پروردگارم بگوید تمام مشکلی حل میشود. اگر که مشکلی های حسی هم حل نشود، همین بی‌طاقتی ها و ناآرامی ها و همین سیاه‌دلی ها و غم و اندوهی که شما را فرو برده است، از همین نجات می‌یابید. یک نور در قلب وجود میآید و احساس راحت میکنید، مثل اینکه دنیا در اختیار شما باشد، چون احساس راحت خودی جمعی میکنید. هر وقت میخواهید پروردگار با شما صحبت کند، قرآن بخونید، نمیتوانید گوش کنید، در همین یک تلفن 100 قریب و 100 یعنی لحن و آواز شیرین تلاوت دارد، یکیش رو گوش کنید، یک چند لحظه و لذت برید، تمام وجودتون آرام میشد، لذت میبرد، راحت میکنید، آرام میشد. این دو عاملی که گفتم اگر انسانیتش از یکش حذر کنند و دیگرش را همیشه انجام بدهند، هرگز طور دنیا و آخرت نمیشه. حذر کند از اسراف و تمامی طور و همیشه انجام بدهد شکر نعمت و شکر ایمان و هدایت و قرآن و اسلام، شکر یعنی در و خانه و زن و فرزند، همون فرزند ناباب و نالایق را نگو پروردگار را خار زنید، نگو پروردگار الحمدلله که فرزند نالایق هم هست و من عطاش نموده‌ای. همین الحمدلله گفتن شما فرزند رو اسلام می‌کنید. نفر پیش حضرت عمر رضی الله تعالی عنه رفتن گفتن که امیرالمؤمنین بسا فرزند نالایقی دارم که عذاب را می‌دهم. بعد پرسیدن که دعای بعدش می‌کنید؟ خب دیگر چیکار کنم؟ خب دیگه کرده رو دوا نیست. وقتی که فرزند وقتی جوان آمد، دل جگرت بریزد، رسوات و خدا بزند، خاری دنیا و آخرت شدی، بعد از اون فرزند بعد باز چیزی نیکیه میخوری، با این جمع برای خودت دشمن آماده کرده. همون زنی بعدی که آزارت میدهد و الحمدلله پروردگار رو به من زن داده، الحمدلله خدا رو به هدایتش داده، همون رو پروردگار صاحب قلبو کی هست؟ پروردگار. این همه قلبو در اختیار کی هست؟ در اختیار خالقش. پروردگار با میزنی که عطایم نموده میلیون دور شکرانه هدایتش خونم آرام، زندگی هم خوب میشود. تمام پروردگار خودی رسم همه چیز و اسراف را ندادن و شکر هر نعمت. پروردگار شکرانه که کشور آرام دارم، کشور آباد رو به ترقیات و دیگر پروردگار این پیشروی‌های دینی و دنیایی اشرا دایره می‌گردد. این دعا رو بگو هر وقت، چرا که تمام نعمت‌ها از آرامی کشور سرچشمه می‌گیرند. تمام نعمت از عبادت تا خوشی‌های زندگی تا خنده فرزندان، نبیرها و اهل و خانواده و محبت و دوستی و برادری و همسایه‌داری و دیگر در همون سالهای آرامی
برادرکشی همسایه را ترور کرد، غارت کرد، همه را بود. هم خیلی شد یا نشد؟ خدا نشان ندهد. برای همین شکرانه نعمت. خوب گفتم 4 نمود. 2 نمودش مضر است، 2 نمودش مفید. 2 مضرش یعنی چی؟ وقتی نماز بامداد تا طلوع آفتاب 1.5 ساعت طلوع آفتاب، این وقتی مضر مانع این چی رو خواب رو چی میگم؟ خواب حیلوله. هیل به معنای دیواری که بین انسان و بین رزق و سعادت و برکت و سلامتی و کامیابیش در زندگی. چون احتیاط باشید. برای همین بعضی صاحب‌خدا این رو بسیار ساده شرح میدادن، دانشمندان ساده میکردن بچه‌ها نمیخوایی که در همین وقتی که رزق تقسیم میشد با دست خودت مبارک و با برکت پاک و حلال و پاکیزه به دست بگیری، رزقت رو با دست حلال و پاکیزه بگیری. حالا که بیاید که اون ملائکه تقسیم کننده رزق خوب باشه از سر دیوار میپرد پاکول و فلوس و پرید و دیگه سر گرم پکر کلویده میگرد. این خوبی مضر مانع برکت زندگی. این یک خوبی عین العلت بیماری که انسان بیمار میکنند بعد عصر تا شام. هر انسان بعد عصر تا شام اگر خواب کند بر دوام به یک بیماری خطرناک مبتلا میشد. همین روز برای بسر بعد عصر تا شام خواب کن بخیز کلت دم کردگی دیگر تمام میکنی سنج نمیدونم. بعد عصر تا شام خوابی بیمار شوی هست. از این خواب حذر کنید. خوابی 2 خوابی مفید. این 2 خوابی مضر بود. یکمش چیست؟ وقتی نماز بامداد تا بعد بامداد تا 1 ساعت طلوع آفتاب. خوابی مفید. اول خواب برو، اولی صبح بر وقت بخیر. بهترین خواب است. عقل و فکر و اندیشه و بدن و روح و روان و همه نیرو میگیرن، سالم میشن، بردم میشن. ساعت 10 دیر ساعت 10 هیچ که نشد ساعت 11 خوب. از این دیر خوب نرم دیگر اون خوب فایده نمیکنه، کلک کار نمیکنه دیگر. خب یا نمیشه دیگر کلک کار نمیکنه، مغز ترخ میشه. تمام میخواهید که مغز، فکر، روح، روان، جسم سالم، بدن موفق در همه کار. اول شب خواب برم، اول صبح بخیز. خوابی دیگری که مفید است قیلوله، خوابی سنتی که 1 ساعت بعد طلوع آفتاب تا غروب تا قیام تا پیشین، یا اینکه نشد بعد پیشین تا عصر 1/2 ساعت یا 20 دقیقه در جای نشستم که خواب برم، بعدا تمام قوای روزی رو میگیرد، باز باقی مانده روز و شب رو فعالانه پیش میبرد. دعا کنید. پروردگار همه ما رو برای راست هدایت کنید، توفیق ایمان هدایت کامل نصیب جمع بگردان. پروردگار برخوان این کشور رو خودت سرشته کن. پروردگار هدایت شونده باشند، هدایتشون کن. پروردگار توفیق ایمان هدایت کامل نصیب روزیشون بگردان. از ضرر و گزند و از تمام آفت و ضرر اون بدخواهان کشور ما و تمام مسلمانان را در حفظ و حمایت و پناه خودت نگه دار. اشاره ملت تمام شخصان خیرخواه کشور اسلام و مسلمین، همه حاضرین را در تمام کارهای خیر، عملهای صالح و نیتهای نیکشان کامیاب و موفق بگردان. پروردگار همه نماز جمعه از مقامات برای ترتیبات این مسجد آرامی و آسودگی نمازگزاران نظارت